وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر ب4 كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. از ابی عبدالرحمن عبدالله بن مسعود رضی الله عنه روایت است که گفت: پیامبر راستگو و راستگو دانسته شده به ما خبر داد که در حقیقت خلقت یکی از شما در شکم مادرش چنین انجام می‌گیرد: 40 روز به حالت نطفه است، پس از آن به قدر همان زمان و مدت، یعنی 40 روز، به پاره خونی تبدیل می شود، سپس به اندازه همان مدت و زمان به پاره گوشتی تبدیل می شود. سپس خدای تعالی به سوی او فرشته‌ای می فرستد تا روح در آن بدمد و فرشته به نوشتن 4 کلمه مأمور است: روزیش، مدت عمرش، کردار و رفتارش و این که بدبخت یا نیکبخت است. پس سوگند به خدایی که هیچ معبود به حقی غیر او نیست، همانا یکی از شما به کردار و رفتار اهل بهشت می پردازد تا آن که میان او و رسیدن به بهشت فاصله‌ای نمی ماند مگر 1 ضرب. در آن هنگام سرنوشت و فرجام کردارش بر او پیشی می گیرد و به عمل مردم دوزخی می پردازد و پایان بد سبب رفتنش به دوزخ می گردد. و همانا یکی از شما به کردار و رفتار اهل دوزخ می پردازد تا آن که میان او و رسیدن به دوزخ فاصله‌ای نمی ماند مگر 1 ضرب. در آن هنگام سرنوشت بر او پیشی می گیرد و به کردار بهشتیان و فرجام نیک می پردازد و سبب رفتنش به بهشت می شود.